این مجموعه استقلال و آزادی است که آن رمز اتحاد و قدرت و پایداری ملت تاجیک است. در اطراف این منار 14 دیوارنگاره موجود است که از تاریخ و تمدن ملت تاجیک قصه می کند. در دیوارنگاره اول شاهان پیشدادی کیومرث و شاه جمشید انعکاس یافتند. همان شاه جمشیدی که به جشن نوروز اساس گذاشت و این آیین کهن و بزرگ تا به زمان ما رسید. تاریخ نوروز به همین اساطیر و همین دانش‌های ابتدایی انسانیت رفته می‌رسد. و اما در سرچشمه ها آن را به جمشید پیشدادی نسبت می‌دهند. شروع کرده از شاهنامه از ابوالقاسم فردوسی و بیرونی و گردیزی و بیهقی و ده‌ها دیگر مورخان، عالمان، شاعران، نویسندگان. جمشید طوری که ما در شاهنامه سیمای او را در تصویر بدیعی فردوسی می‌بینیم، او یک پادشاهی است. اما در زمانهای قدیمترین طبق اسطوره‌های اوستایی او به مرتبه یک عزت بوده است. در زمانی که بسیار خدایی بود، او یکی از خدایان بوده است. و اشاره هایی که در اوستا می آید، اونجا گفته می شود که اهورامزدا طبق درخواست جم زمینی که مثلا اونجا چارواداری میکرد، رمه داشت، گاو و گوسفندان داشت، زمین های کشت رو وسیع میکند. یعنی معلوم می شود که این هنوز دورهای خیلی قدیم است که انسانیت تنها چارواداری میکرد و کشاورزی میکرد و هنرهای مثلا استحصالی و کشفی مثلا میتال ها اینجا نسبتا کمتر بوده است. روشنترین تصویر جشن نوروز در آثار بی‌زوال حکیم ابوالقاسم فردوسی شاهنامه انعکاس یافته است. در داستان بیژن و منیژه فردوسی می آورد که وقتی بیژن ناپدید گشت، گیو یکی از پهلوانان ایران زمین به جستجوی او پرداخت و سراسر جهان را بگشت و او را نیافت. در آخر نزد کیخسرو رفت و بگفت که به تو از جمشید آینه جهانما به نشان مانده است. بیرو و به آن بنگر که بیژن در کجاست. ما ببینید بمان تا بیاید مهی فرودین که بفروزدن در جهان هوردین، یعنی گشوده شدن اسرار جهان. بگویم تو را هر کجا بیژن است، با جامن درین این مرا روشن است. همین یعنی تا اومدن فرا رسیدن نوروز حتی جام جهان نمای جمشید نیز عاجز است از نمودن سر هستی. و وقتی که نوروز فرا می رسد میگه که نمان و نشان سپهری بلند، همه کرد پیدا چی و چون و چند. یعنی هم از لحاظ چیستی و چونی و چندی تمام از اسرار جهان در نوروز گشوده می شود. و همین از این لحاظ است که میگن نوروز نماد گشوده شدن اسرار هستی است از نگاه حکیم فردوسی طوسی. اگر ما به تحقیق و پژوهش مورخان جهانی نظر کنیم، تاجیکان از قدیم مردمان شهرنشین و شهرآفر بودند. ما در طول تاریخ شهرهای سرزم، پنجکند قدیم، تخت سنگین، گلبوک، خوجند، قلعه حصار و چندین شهرهای بزرگ دیگر داشتیم که در تمدن جهانی نظیر نداشتند. 6000 سال پیش نیاکان بزرگی ما با آنه که آن زمان تجهیزات معاصری چنین کننده نبود، توانستند دقیق و عمیق خط گردش زمین را در اطراف آفتاب مقرر سازند و از هم مهم آن بود که آن زمان توانستند دقیق و عمیق نمایند که سال 2 مراتب اعتدال برابرشوی شب و روز به وجود می آید و یک اعتدال بهاری است که سنه های 20 و 21 مارت همه ساله به وقوع می پیوندد و این رو روز نو و نوروز گفتند و جشن گرفتند. به گفته علامه باباجان غفورов تقریبا حدود 7-9 هزار سال هست که در منطقه ما کشتکار غله آغاز می شود و وقتی کشتکار غله آغاز می شود
طبیعی هست که مردم به همون سالشماری از طریق آفتاب حرکت میکنن. یعنی که کدام وقت کشت کرد، کدام وقت بهار می شود، کدام وقت تابستان، کدام وقت تیر ماه، کدام وقت زمستان، اینها را حساب کردن. و بعدا وقتی که کشتکاری غله شروع شد، گردش آفتاب را نیز مردم حساب کردن و این نشانه ها امروز ها در بین مردم ما هنوز هم هست، در بین مردم آریایی تبار، از جمله در بین مردم بدخشان هم نشانه هایی که آفتاب در فلان قله کو برآمد وقت به چه مدت میرسد، بالاتر فرامد و غیره. وقتی که سالهای 30 سال با پژوهش مشغول شد نیکولای واویلوف اکادمیک، او با خلاصه آمد که مرکز اساسی کشف گندم و سلکسیون گندم همین منطقه تاجیکستان است، برای که نمونه های خیلی برجسته را پیدا کردن. یعنی ما همون شخص، همون ملتی هستیم، همون مردمی هستیم که به اسرار گندم وارد شدیم. گذشتگان ما کشاورز و شهرنشین بودند و با طبیعت ارتباط خاص داشتند و در نتیجه مشاهده و آموزش حوادث طبیعی و حرکت آفتاب آمدن نوروز را معین می‌کردند. تمام جشن‌هایی که ما در تاجیکستان امروز جشن می‌گیریم از زمان‌های قدیم به این حساب کتاب سال شماری، گاه شماری، ماه شماری، روز شماری نیاگانی ما رو آوردن. از جمله چهلی که گفتیم هم فردوسی، هم بیرونی، هم عمری خیام و دیگران گفتیم. اینها اصلش به گفتی عمری خیام به گردش آفتاب پیوستگی دارد. این را هم در آغاز شاهنامه می‌بینیم، هم در آثار باقیه می‌بینیم، هم در گفته‌های عمری خیام می‌بینیم. چون که کلیل اساسی زندگی مردم عالم تمام دنیا از جمله ما ایرانی تباران، آریایی تباران، ما همین آفتاب است. معروفترین چهره علمی و ادبی جهان فیلسوف تاجیک حکیم عمری خیام با روی کار آوردن تقویم جلالی اثبات نمود که ماه نوروز آغاز سال است. تاکنون تقویم ساخته این نابغه علمی تاجیک با وجود پیشرفت‌های زیاد علمی با گذشت 900 سال هنوز دقیق ترین تقویم یا گاهنامه در دنیا به شمار می رود. تقویم شمسی، یعنی که چخلی که در بالا قید کرده گذاشتم، این از روی دور گردش زمین در اطراف آفتاب است. هنگام دور گردش یعنی که دو نقطه است، یعنی که نقطه اعتدال بهاری و نقطه اعتدال تیرماهی. نقطه اعتدال بهاری این هست خودی سرشوی نوروز که امسال در یعنی که سراسر جهان، یعنی که اگر با وقت محله وقت خودمون گپ زنیم، این 20 مارت ساعت 8 صبح به وقوع میرسد. یعنی که دقیق‌تر بگیم اگر 8 صبح 8 ساعت و 6 منوت و 21 ثانیه که با وقت دوشنبه در همین یعنی که با وقت خود دوشنبه نوروز فرا میگیرد. یعنی که شروع از همین نقطه، یعنی که حساب سر می شود. یعنی که نقطه موقع آفتاب نول باشد، یعنی که نقطه آفتاب نول، زمین نول، همین وقت یعنی که روزی نو، آغاز نول نوی، یعنی که سال نوی استرونومی، این به نام نوروز سر می شود. هر قوم ها، ملت ها وابسته به بعضی تحولات، دیگرگونی ها و تکرارشوی ها که در طبیعت بود سال را انتخاب میکردند. سالهایی بودند که عبارت از 3 ماه بودند، 1 ماه را سال میگفتند، دیگر به این مانند. و مثلا مردمی که در اطراف رود نیل زندگی میکردند، همه سال وقتی آب نیل بالا میرفت از همون روز سال شماری را شروع میکردند تا سال دیگری که باز آب نیل بالا رود. اما این دقیق نبود. تا اندازه که باید باشد میتوانست که سال آب نیل ماهی فرض کردیم اپریل بالا رود، سال دیگر نیمه اولی ماه مای با بالا روی آب نیل مساعدت کند و به همین مانند. اما سال شماری که اجدادان ما و روزی نوی که نوروزی که اجدادان ما مقرر کردند همچون یک نقطه بی بحث است. یعنی راست میاد به 20 و 21 مارت، روزی که آفتاب به برج حمل میل میکند و اعتدال بهاری بیاید. یعنی در این روز این برابرشوی شب و روز است، برابرشوی شب و روز بهاری است که نقطه بی بحث علمی است.
از نگاه فلسفی جشن نوروز جشن امید است، چون مردم از ظلمات و سردی های زمستان رها می شدند و به گرمی و روشنایی می رسیدند، آن روز را با خوشی و نشاط استقبال می گرفتند. وقتی که ما با تعلیمات پیشین نظر می اندازیم که توجه میکنیم میبینیم که در زمستان مقاومت قواهای نیکی بر بدی خیلی زیاد می شود. خود انرژی، خود فصل 10 یا زمستان این فصل انرژی را میخورد، انرژی خور است، یعنی انرژی خورنده انرژی انسان است. آدم سبک می شود. همه آنچه که در تابستان است از سبب اینکه مقاومت زیاد در انسان ظاهر می شود خیلی خسته می شود. بار دیگر مثل همون طبیعت اثر نو زنده می شود و یک نوع مقاومت انسان با همون قواهای دیگری هست و میخواد برابر دیگر همه رسانه هایی که در دنیا سبز می شوند انسان باید سبزش تازه داشته باشد. در نوروز همین سیگانه زرتشتی که قبل از زرتشت هم بود حالا سیگانه زرتشتی میگن اینا به طور خیلی باریز عیان میشد، یعنی گفتا پندار نیک در نوروز باید تمام کینه و کدورت از دل زدوده شود، یعنی پندار نیک به وجود بیاد، گفتار نیک با هم دیگر مهربانی و از طریق گفتار و صدا و از طریق معاشرت با هم دیگر مهربانی کنند و نشان دهند که کینه و کدورت ها از میان رفته و رفتار نیک. در نوروز باید کسی محتاج نباشد، همه با یکدیگر کمک کنند و همین کمک بین یکدیگری انسان ها بعد از نوروز نیز ماندگار باشد. با همین خاطر است که میگن که نوروز خمیرمایه فرهنگ ماست. دیگر سرچشمه های تاریخی که در باب ایدهای تقویمی مردمی آریایی تبار معلومات فراوان داده است، آثار الباقیه ابوریحان بیرونی می باشد. نظر به گفته بیرونی، آغاز بهار به داخل شدن آفتاب به برج بره موافق می افتد و در آن روز موافق رسم و رسوم خراسان به سپاهیان لباس بهاری و تابستانه می دهند و در روز ششم این ماه نوروز بزرگ است که نزد ایرانیان عیدی بزرگ بوده است. جشن نوروز در قطار دیگر جشن‌های ملی ما با مانند مهرگان، صدد، تیرگان، یلدا و همچنین بعضی رسم و آیین‌های باستانی نیاگانی ما در زمان ساسانیان، سامانیان به اوج خود رسید و حتی در دوران سلطنت سلجوقیان ترک هم خیلی رشد یافت، چونکه دربار همه عالمان، همه شاعران، همه بزرگان تاجیکان بودند، فارس زبانان بودند. اما با هجوم مثلا مغول بسیار ارزش ها به فراموشی می روند. بعضی جشن ها از دربار بیرون می شوند، مخصوصا مهرگان، صدد اینها از دربار بیرون می شوند، تنها در بین مردم رشد می کنند و نوروز یک اندازه باقی می ماند. یک معیار اساسی نوروز پهلوی روحانی آن است. انسان هیچ وقت از عالم موجود، از طبیعت موجود جدا نبود که اینا همشه در چیزی که خودش نگاه داشت. نوروز و سه عید دیگری که ما داریم این انبان مردم ما است. به قول دیگر بگم این انبار مردم ما، انبار دانش ها و تجربه و عنعنه های ما است. در زمان شوروی هم از جانب مثلا ایدئولوژی شوروی خیلی ضربه ها به فرهنگ های سنتی خلق و ملت های شوروی زده شد. از جمله که از جبردیدگان همین نوروز هم بود که در ابتدا آن را جشن فئودالی، جشن بایها، جشن دینی آن را نسبت میدادند و در آخرهای سالهای 70 شروع شد حرکت هایی که در بین زیاییان کشور به وجود آمد، روشنفکران، عالمان. من میتونم چندی از آنها نامبر کنم، مثلا استاد اکبر ترسون همان سالها بسیار چیزهای خوب نوشتن و ولی صمد، شاعران استادان میرزا ترسونزاده، باقی رحیمزاده و دیگران که در همین دوره ها عینی در سر قدرتی یا وظیفه ها بودند، آنها دستگیری کردند که جشن نوروز باید احیا شود، باید وسیع جشن عمومی خلقی شود، هرچند که در دهه ها بود. با این همه جشن نوروز در تاریخ
راهی هموار را عبور نکرده است. بسیار قوم‌های می‌خواستند که این آیین بزرگ از میان برود و دیگر مردمان آریایی تبار آن را جشن نگیرند، ولی هیچ ضربه تاریخ نتوانست باعث محو این جشن ماندگار شود. تنگ نظرانی که از بسیار لحاظ با فرهنگ تاجیک خصومتی نیز داشتند، اینا با حاشیه راندن با اون خاطر که گفتیم این خمیرمایه فرهنگ تاجیک است و با او جنبه دینی دادن به این جشن، در صورت که این قبل از زرتشت هم تجلیل میشد و جنبه طبیعت شناسی و فلسفی و جهان شناختی دارد مگر که دینی. و امروز بار دیگر تجلیل شدن این جشن بیانگری آن است که تاجیک هنوز هم پابرجاست و پابرجاتر خواهد بود و از طریق احیای جشن نوروز و دیگر جشنها و سنت‌های قدیمی خود خودشناسی ملی خود را بیشتر، بهتر، مستحکمتر می کند و جوانان با درک مضامین فلسفی و جهان شناختی و فرهنگی نوروز می توانند که افتخار بیشتری داشته باشند و نوروز می تواند که از این طریق برای همبستگی قوم تاجیک، اتحاد قوم تاجیک امروز نیز کمک کند. یک نکته بسیار مهم است که جشن نوروز مربوط به یگان دین و آیین، مربوط به یگان حادثات غیر طبیعی نیست، مربوط به یک حادثه اساسی طبیعت است، یعنی برابرشوی شب و روز بهاری، یعنی گذاشتن از اعتدال و گذاشتن به اعتدال بهاری و بیدارشوی طبیعت است. و از قدیم الایام تا به امروز هر سلاله که باشد، هر خاندانی که در این سرزمین ها فرمانی کردن نتوانستند از جشنگیری نوروز جلوگیری کنند، چون که باز تاکید میکنم نوروز به یکی از حادثه های طبیعی اساس یافته است و بیرون از همه دین و آیین و باور و ارزش های دیگر است. دوره احیای دوباره جشن نوروز زمان استقلال جمهوری تاجیکستان است. محض همین دوره مهم تاریخی باعث زنده شدن آیین نیاگان گردید. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان همچون داننده و تحلیلگر تاریخ مردمان آریایی تبار برای احیای این جشن کهن که در روند تاریخ نگهدار مردم ما بوده است تلاش‌های بزرگ نمودند. سالهای 90 به کشور ما مخصوصا بعد از پاش خوردن اتحاد شوروی بدبختی و سرسختی آمد. این بدبختی و سرسختی خوشبختانه با محبت، با صمیمیت، با سیاستمداری، با ظرافت سیاسی سروری دولت، پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برطرف شد. همه بدبختی ها برطرف شد. من در یادم است که سال 1993 وقتی که پیشوای ملت باری اول درباره نوروز از طریق تلویزیون سخن راندن، هیچ از یادم نمی رود. مضمونا همین خیلی است که خدا کند که اون نوروز بدبختی و که به کشور ما آمد گذرد و آهسته سالهای دیگر نوروزی خوشبختی و خوشروزی به سر مردم ما بیاید. مضمونا سخن پیشوای ملت همین بود که بعداً سال 93 94 92 هر نوروز با جمله های دیگر، با ترس های دیگر، با واسطه های دیگر از جانب پیشوای ملت گفته شد. و البته در جهان امروزه که جهان بسیار پرتضاد است و یک جهانی هست که تمام ارزش‌های فرهنگی انسانیت زیر تهاجم یک روند جهانی گردانی قرار دارند، زنده نگاه داشتن نوروز، سنت‌های نوروزی تنها و تنها توسط سیاست فرهنگ پرورانه پیشوای معظم ملت به ما دست داده است که این جشن‌ها را نگه داریم، دوباره احیا کنیم و به آنها باز ارزش و سنت‌های نوی زمانوی را ضم کنیم. طبق معلومات سرچشمه‌های تاریخی از زمانهای نخستین رسم شدن جشن نوروز، این جشن باستانی ما در میان 23 ملت و خلق‌های سرشمار منطقه‌های فراخ جهان تجلیل کرده می‌شد. همین است که در زمان معاصر
پیشنهاد کشورهای حوزه نوروز از جمله تاجیکستان برای بین المللی اعلان کردن نوروز آریایی ها از جانب سازمان ملل متحد به خوبی خوشی پذیرفته شد و از سال 2010 قرار مخصوص این سازمان با نفوذ جهانی در این باره به تصویب رسید. سال 2012 نخستین نوروز بین المللی در تاجیکستان برگزار گردید. دوستان ارجمند، ما از آن هم افتخار داریم که دیگر مردمان حوزه فرهنگی این نوروزی نیز در این جشن فرخنده یکدیگر را با عباره فرحبخش نوروز مبارک تبریک میگویند. در سطح سازمان ملل متحد با حیث جشن جهانی پذیرفته شدن نوروز عجم هرگز تصادفی نیست. این اقدام مهم است نه فقط در رشد تمدن معاصر فعال نیک است، بلکه گواه آن می باشد که امروز جهان بیش از هر وقت دیگر به ارزش‌های عالی معنوی و اخلاقی فرهنگی نوروزی نیاز دارد. بعداً در جلسه 11 بین المللی یونسکو در شهر ادیس اببه افیوپیا سال 2016 نوروز در فهرست رپرزنتاتیوی یونسکو رسما ثبت نام گردید. در زمان صاحب استقلالی برای ما امکانات فراهم آمد که اکنون ما تاجیکان نمونه‌های فرهنگ خود را به جهانیان معرفی کنیم. پیش از همه با سعی و تلاش‌های رهبر دولت جشن نوروز از جانب سازمان ملل متحد که در پیشنهاد مشترک با کشورهای دیگر حوزه نوروز پیشنهاد گشت، سال 2010 23 فوریه این جشن بین المللی اعلان شد. جهانی شدن نوروز شکوه و شهامت این جشن اجدادی را میان مردم آریایی تبار از جمله تاجیکان خیلی افزود. چون میراثبر اصلی این جشن انسانی تاجیکستان در زمان صاحب استقلالی تدبیرهای جدی در سمت معرفی شایسته نوروز در میان دیگر خلقیت‌ها و احیا و رشد و رونق دادن حتی خردترین جزئیات و سنت‌های نوروزی انجام می‌دهد. فرض مثال دعوت صدها نفر ادیبان و قلمبدستان بهترین از کشورهای حوزه نوروز در همایش بین المللی در دوشنبه ماه مارس 2016 کار مهم در احیای فرهنگ اصلی نوروز دانسته می شود. در قطعنامه سازمان ملل متحد که بخشیده به نوروز است گفته می شود در بند اول که روز 21 مارس در تمام جهان جشن بین المللی نوروز تجلیل کرده شود و در بند دوم گفته می شود که از کشورهای حوزه نوروز درخواست کرده می شود که برای معرفی بیشتر، تبلیغ و بازگو کردن سنت های نوروزی باید بیشتر خدمت کنند. و خوشبختانه جمهوری تاجیکستان در انمین بین کشورهای حوزه نوروز پیش قدم است. در همه جهت، هم در تجلیل، هم در تبلیغ. و باید گفت که بعد از اینکه سال 2010 جشن بین المللی اعلان شد، در برابر این یونسکو آن را همچون نمونه میراث فرهنگ غیر مادی و فهرست خود داخل کرد و تاجیکستان هم سال 2015 نمونه های حجت ها را آماده کرده پیشنهاد کرد و 2016 در قطار انمون 12 کشور تاجیکستان هم شامل شد که از جانب یونسکو همین گونه یک جشن زیبا پذیرفته شود. یک نفر پیدا می شود که با همه چیز همه چیز تحریک می دهد. بار دیگر جامعه را زنده می کند. این پیشوای ملت امام علی رحمان بود. نقش این مرد در شناخت عنعنه‌های ملی، در شناخت تاریخ ملت، در شناخت تاجیکان به اندازه بزرگ است. فقط یک دلیل توجه کنید. آن کارهایی که این مرد کرد، پیشوای ملت کرد، اکنون اینها معرف کننده مردم تاجیک در دنیا هستند. کجایی که ما نوروز میگیم، آنها به نفع ما کار میکنند.
پس از جهانی شدن خاطرماندترین رویداد در معرفی بهتر و شایسته نوروز تجلیل گردیدن این جشن اجدادی ما در قرارگاه سازمان ملل متحد می باشد. سال 2023 در دایره تجاوزهای سبز تاجیکستان عاید به آب و اقلیم همزمان در قرارگاه سازمان در شهر نیویورک نوروز تاجیکستان جشن گرفته شد. نوروز ایام توازن روز و شب بوده. برابر احیای کلی طبیعت به انسان رو روانی تازه می باشد. او را به روز نیک و روزگار آباد و پیشرفت سازندگی هدایت می کند. بنابر تعلیمات اوستا در ایام نوروز احیای حیات و طبیعت در 6 عنصر یعنی آسمان، زمین، آب، نباتات، حیوانات و انسان ظاهر می گردد. از جمله آنها خصوصا آب منبع برقراری حیات و ادامه آن رمز پاکیزگی و آبادی، فیض و برکت و سعادت و نشاط می باشد. از این سبب آدمان در زمانهای قدیم در عرفه روزهای نوروز جوی شهرها را تازه می کردند، آبها را می پالیدند و در ظرفهای عظیم آب آشامیدنی ذخیره نموده مطابق به ذخیرهای آب نقشه های کشاورزی و دیگر کارهای خواجگی داری را طراحی می نمودند. چون عنعنه نیک چند هزار ساله در تنتنه های جشنی تاجیکان هزارها نفر نمایندگان خلق و ملت های گوناگون اشتراک داشتند. البته با اونه که مردم سیاره نوروز رو با نام نوروز به ترجمه نوروز به هر زبان دیگر ترجمه نمی شود. خواه مردم انگلیسی زبان باشند، خواه مردمی که به زبانهای دیگر سخن میکنند اگر جشن میگیرند با نام جشن نوروز و البته روی میارند به لغتنامه ها که نوروز چه معنا داشته است و در همه لغتنامه هایی که امروزه هست هم در لغتنامه های الکترونی بین المللی لغتنامه های کتابی هم اومده است که نوروز یعنی از زبان صفر تازه تاجیکی گرفته شده است، روزی نو نام دارد. علاقه خود همین که نوروز از زبان صفر تاجیکی است معنای آن دارد که این جشن مال مردم ما است. هر که احترام به قوم خود دارد به نوروز باید احترام قائل باشد. از این لحاظ ما همیشه اون را تجلیل میکردیم، گرچنده که زمان ممنوع نیز بود تجلیل آن و امروز که شرایط فراهم آمده است نوروز گویا که یکی از رکنهای خودشناسی ملی ما شده است. در آستانه جشن نوروز تمام کوچه و خیابان‌های شهر دوشنبه و دیگر مناطق کشور نماد جشنی می‌گیرند و همه جا تازه و آزاده می‌گردد که این هم یکی از مهمترین آیین جشن نوروز به حساب می‌رود. در تاجیکستان این جشن مبارک نیاگان با شکوه و شامت خاص تجلیل می‌گردد. مردم در تنتنه‌های آن دست جمعانه شرکت می‌نمایند، زیرا برای ما نوروز نه سنت خانوادگی بلکه جشنی واقعاً مردمی است. با همین مقصد ما در پایتخت مملکت کاخ نوروز و نوروزگاه بنیاد نمودیم که امروز به مکان برگزاری چهاربینی‌های نوروزی تبدیل یافتند. در 33مین سالگرد 33مین سالی صاحب‌سالی کشور قرار داریم و می‌بینیم که در این 33 سال با دستور و هدایت‌های پیشوای معظم ملت نوروز جشن نوروز با خود یک شأن و شکوه تازه را گرفت. یعنی مردم در سراسر کشور جشن می‌گیرند، نوروز را تجلیل می‌سازند و نوروز همچون یک جشنی پیش از همه تحمل پذیری، یک جشن بخشش گناه‌ها، یک جشن تازگی روی آوردن به تازگی و آبادکاری امروز معرفی شده است و این جشن امروز از طرف مردم جهان پذیرفته شد و مردم جهان اعتراف کردند که جشن نوروز جشن انسانی و از طرف دیگر جشن نیاکان تمدن آفری خلق تاجیک است. من شاهد بودم، البته حدوداً در 10-20 مملکت با چشمان خودم دیدم و 6-7 مملکت روزهای نوروز رفتم که مردمی که در کشورهای خارجی زندگی میکنند، کشورهای اروپایی از جمله،
با تشبث سفارتخانه ها از جمله سفارت تاجیکستان در این یا کشور خارجی و در بعضی جایها خود خانواده ها یکی هستند در عرفه نوروز همسایگان خود را که ملت های غیر ما هستند اونها را جمع کرده نوروز را جشن میگیرند و از همین چیز تأثیر همین احیا شدن نوروز است. همین طریق جمهوری تاجیکستان در زمان صاحب استقلالی توانست که نوروز را به مسند به همون تختی اورنگ قدیمه خود برگرداند. یعنی نوروز جشنی بزرگ بود و امروز هم بازم شأن و شکوه آن محض در جمهوری صاحب استقلال تاجیکستان به عمل آمد. ما افتخار داریم که تاجیکستان بر حق وطن نوروز، صدد، تیرگان و مهرگان است. هر کدامی از این جشن‌ها تاریخی بیش از 6000 ساله دارد و این دلیل نیست باعث افتخار ماست که نوروز باستانی امروز جشن جهانی گردیده است. عصرها می گذرد ولی این آیین بزرگ و ماندگار باز هم به نسل‌ها انتقال می یابد و از شهامت و شکوه تمدن ملت تاجیک به آیندگان قصه خواهد کرد.